سلام همراهان گرامی. امروز میخوام ریشه داستانی ضرب المثل معروف عیسی به دین خود، موسی به دین خود رو براتون تعریف کنم. پس خواهشاً همراهی و حمایتم رو از دست ندید. آوردن که زمانی که اسلام دین تازه‌ای بود و تعداد مسلمانان در شهر مکه هنوز کم بود، کافران مردم تازه مسلمان شده را از هر راهی که میتوانستند مورد آزار و اذیت قرار میدادند تا از دین و آیین جدید خود دست بردارند، تا اینکه گروهی از تازه مسلمانان نزد پیامبر اسلام آمدند و از آزار و اذیت کافران مکه به ایشان شکایت کردند. آنها در نهایت گفتند اینطوری نمی شود. شما باید اجازه دهید ما با آنها وارد جنگ شویم یا اینکه ما به همراه خانواده هایمان از این شهر می رویم. پیامبر فرمودند حالا وقت جنگ نیست. بهتر از شما از این شهر بروید. مدتی است با خبر شدیم در کشور همسایه حبشه پادشاهی به نام نجاشی روی کار آمده که بسیار خداپرست و آزاده است. بهتر از شما گروه به طور مخفی از مکه خارج شوید و به طرف حبشه حرکت کنید. از آن پس یاران پیامبر در گروه کوچکی سوار کشتی می‌شدند و از راه دریا خود را به کشور حبشه می‌رساندند. بعد از مدتی غیبت یاران پیامبر در شهر مکه احساس شد و کم کم کافران مکه فهمیدند یاران پیامبر برای اینکه از دست آزار و اذیت آنها در امان بمانند شهر مکه را به مقصد حبشه ترک کردند. کافران مکه که نمی‌خواستند این دین جدید گسترش پیدا کند، سریع گروهی را به دنبال آنها فرستادند تا آنها را دوباره به مکه بازگردانند. این گروه هدایایی را برای نجاشی پادشاه حبشه با خود بردند تا در برابر آن هدایا تازه مسلمان‌ها را به این گروه تحویل دهند. وقتی کافران در حبشه وارد قصر پادشاه این کشور شدند، هدایا را پیشکش کردند و گفتند ما می‌خواهیم شما در برابر این هدایا گروهی از مردم شهر ما که دیگر حاضر نیستند بت‌ها را بپرستند و میگویند خداپرست شدند را به ما تحویل بدهید. آنها برده هستند و باید نزد اربابانشان برگردند. نجاشی پادشاه حبشه که مرد آزاده‌ای بود گفت من نمی‌توانم بدون این گروه از مردم شما را ببینم و با آنها صحبت کنم، آنها را به شما تحویل دهم. بهتر است آنها را به قصر بیاوریم تا حرفای این گروه را هم بشنویم و این کار را هم کرد. گروهی از مامورانش را به سراغ این گروه فرستاد تا به قصر پادشاه بیایند و به کافران گفت اگر حرفای شما درست باشد این گروه از پناهندگان را به شما تحویل میدهم، ولی اگر خلاف گفته‌های شما ثابت شود شما باید هر چه زودتر این کشور را ترک کنید. وقتی تازه مسلمان‌ها وارد قصر حاکم شدند، نجاشی رو به آنها کرد و گفت در مورد دین جدیدتان صحبت کنید تا ببینم این دین جدید مردم را به چه دعوت می‌کند. یکی از مسلمانان که پسرعموی پیامبر بود جلو آمد و گفت دین ما دین برابری و مساوات است. در دین ما سیاه و سفید با هم برابرند. هیچ کس برده نیست و همه آدم‌ها بنده خداوند هستند. کافران گفتند دیدید ما چه می‌گوییم؟ این گروه هیچ چیز را قبول ندارند. این گروه حتی پیامبر شما مسیحیان را هم قبول ندارند. پسر عموی پیامبر در پاسخ شروع به تلاوت آیاتی از سوره مبارکه مریم کردند که در مورد حضرت مسیح بود. نجاشی که حرفای او را شنید گفت به درستی که در کتاب مقدس ما مسیحیان انجیل هم به ظهور آخرین پیامبر خدا اشاره شده. شما آمده اید پیروان آخرین پیامبر الهی را با خود ببرید و آزارشان دهید. این گروه که با شما جنگی ندارند. یکی دیگر از مسلمانان گفت پیامبر ما حتی به ما اجازه نداد تا با آنها بجنگیم. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم گفتند باید به سایر ادیان احترام بگذارید. دین آنها برای خودشان، دین ما هم برای خودمان، ولی آنها دائم در حال اذیت و آزار ما هستند. نجاشی پادشاه حبشه گفت حقیقتا پیامبر شما حرف درستی زده. عیسی به دین خود، موسی به دین خود. شما در کشور ما آزاد هستید و می توانید به راحتی زندگی کنید. من هرگز شما را به آنها تحویل نخواهم داد. این ضرب المثل این مفهوم را میرساند که کسی یا کسانی در کار دیگران مداخله نکنند و برای یکدیگر ایجاد مزاحمت نکنند. خب امیدوارم از این داستان هم خوشتون اومده باشه و کانال من رو که در حقیقت متعلق به خدا و اولیای پاکش هست رو حمایت کنید و عضو کانالم بشید تا از ویدیوهای جدید با خبر بشید. تا داستانی دیگه در پناه حق شاد و خوش باشید.